خواهرها و مادرای خورا دزی سیمنا قومی جمع شد. تمام شما را خوش آمدید مونو. اقوام زمانی ترقی منا وقت قومها بله یک مقصد واحد یک جای مشنا و اتحاد منا. برای یک مقصد واحد وقتی که یک قوم اتحاد منا دیگه وہ قوم را هیچ طاقت روی دنیا روک نمیدونه تا که وہ دزو مقصد خود نرسه، دزو هدف خود نرسه. امروز یک مقصد واحدی که روی بروی از ما است وہ حصول وقار و عزت برای از قوم است. ما تمام ما را میخواهی که ما یک باوقار قوم باشی. همینطور نیه؟ تمام ما میخواهی ما یک باوقار قوم باشی. تمام ما میخواهی که ما یک باعزت قوم باشی. ما تمام ما میخواهی که ما یک ترقی یافته قوم باشی. این طلبی تمام ما است. تمام میخواهی. اونایی که منیزی پندال موجود اونا هم میخواهی. اونایی که منیزی پندال موجود نیه اونا هم میخواهی. که از این مقصد هیچ کس اختلاف نمیتونه. تلاش تمام برای ازی است که ما این قوم را یک باوقار قوم جور کنم، یک باعزت قوم جور کنم. ما این قوم را بقدر وقار و عزت بدم که دیگه اگو که جرأت نتنه که از این قوم چپ توخ کنه و خدا نخواسته برای این قوم ظلم کنه و استسهال از این قوم کنه. خود از اون مقصد رسید و اتحاد لازم است. اتحاد ضروری است. همبستگی ضروری است. باید ما دست یک دیگه خو باید بگیری. وقتی بله قوم مصیبت مایا مشکلات مایا باید مو استاده شونی. مو دیگه دو زمان که بله قوم مشکل مایا نباید مو مردم را مایوس کنی و تقسیم کنی و دیواید کنی که نه آلی مایی سنمشنو چرا که مایی سشنو فلان فایده مونه وزی خلق مایی سنمشنو بلکه رازی کامیاب قوم است که اونا برای یک مقصد واحد اتحاد مونه. تا از اون مقصد نرسیده او تمام رنجشای خور زیر پای خمونه، او تمام خواهشان ذاتی خور زیر پای خمونه. چرا؟ میخواهید از اون مقصد برسه تا این وصول رو ما اپناو نکده تا که ریزه ریزه رنجشای خور ما زیر پای خور نندخته، ریزه ریزه خواهشای خود اگر ما قربان نکده بس ما این قوم را یک باوقار قوم جور نمیتونیم. اقوام هایی که ترقی کده من ایزو بولی شما توخیم که اونایی قدر وقار و عزت در گرچه اقلیت است لیکن هر سهولیات دنیا اونا را میسر است. هر سهولیت دنیا اونا میسر است. حتی که اونا از طبعی عمر که ما و شما منی بزرگای از ما 60 سال 70 سال از او قدم زیاد عمر مونه از بس که وسایل پیش از نمهیا است. ما رو توقیم که ما اکثر جوانای خرموز دست میدی چرا که روست علاج و معالجهش نموشند رو. ما در یک جمشد گفته بودم که توقیم ما باید بسیار مضبوط چونی این وقت تیر مشنه چقدر بزرگایی که بوده امروز نیه در دنیا نیه است دیدین هر کس عمر خور تیر مونه لیکن تمام دمزی اثر میشنه که شاید بو کسی دیگه انجام بیده شاید بو کسی دیگه کارگانه و دمزی سوچ که بو کسی دیگه شاید که قوم را نجات بیده تو همونی یک روز که آواز مایه که خود از اون از دنیا رفته لیکن همی ارمان به دلش من که شاید بو کس دیگه نجات بیده شاید بو کس دیگه خدمت کنه شاید بو کس دیگه مسائل از این مردم حل کنه. مویر در ذهن خو بیدی اگر بو کسی قوم را نجات داده میتونه بو تک مو نجات داده میتونی. این ضروری است که مو تمام مو باید که پیش بایی حصه بندختی تاکه حصه نندختی مو نمیتونی این مسائلی که انبار شده امروز با این مسائل را حل کنی. بزرگا، خواهران، مادران
آفیسر اینجا تشریف داره، وکیلات تشریف داره، علما تشریف داره. خاندانی نظام منیز قوم تباه شده. نوجوانای ازمو به قصدن هنر د منشیات مبتلا کده. جوانای ازمو را منیزو دیگر اندخته دزور را اندخته که وراز سوای تباهی سوای خودکشی چیز نیه. بیروزگاری دا انتهای خویا و بالخصوص ظلم هایی شده رایی است که منیم جی علاقه شده رایی است که آدم گوش کنه دل آدم پارا مشجع لگی دیگه خونه کنی کسی دیگه جرأت نمیکنه استثال از مور کنه، استثال غریب مور کنه، استثال پایمنده مور کنه. امروز ضروری است که ما برای سرنوشت رو باید که حساس باشیم. ما یک ضربجم خودی که ما تو کجا رایی، منزل از ما چی است، مقصد از ما چی است. آخر 10 سال بعد قوم دمزی خطه چطور زندگی میتونه، 50 سال بعد چطور زندگی میتونه، 100 سال بعد چطور زندگی میتونه. بعض بزرگان گفت 90 کی دهایی میں وقتی تاجرای ازرا میخواست بازار برو دکانا بخره، یک دیده مقدون جماعت نارضت بیا کی بوری دا وطن مگر تمام قرار چوپٹ کرد و باعث شد که امروز ما اقتصادی نقصان گنی. ما امروز طی کنی که اینمی سرزمین آبا و اجداد از ما بوده، اینمی سرزمین ما بوده، اینمی که ما پیدا شده، اینمی که خاکی پدر بزرگای از ما دمزی سرزمین است، دمزی سرزمین بوده، دمزی سرزمین ممنی، دمزی سرزمین موزی جگو جای رفتنی نی. وقتی ما رو طی کنیم ما دمزی جای مندنی از جای کو جای دیگر رفتنی نیسته، بس محتمل فکر هم مونی متلاش هم مونی که یار 10 سال بعد هم نمیشه خطر منیم سرزمین ما زندگی کنیم، 50 سال بعد ما نمیشه سرزمین زندگی کنیم. بس ما حساس مشنی مشاهد زبات یک سنجیده قدم های رو بال کنی که نما دیجی اولادای من نسرائیم در زندگی ہے. لیکن اگر امون ناراهی 90 کی دهایی را اگر زدین آج اکثر جوانا روخش متر شده او چرا نمیخوانی یونیورسیتی چرا نموری ما کیس رو نصف زاید خواهرای ما باید که تعلیم کرای ادامه بده، اونا هم میدان تعلیم را یلمونه، جوان هم میدان تعلیم را در یلمونه. وجهشی است که اکثر امروز زمانی که سوچ دمنی مردم برده که دزی سرزمین تو دگو جای نمیرسی، لیکن برعکس ازو بسیار زرخیز زرزمین است. امروز از قوم دگو جای رسیده، دگو مقام رسیده، صدقه سر نمزی مملکت و نمزی سرزمین رسیده. رگو کس انکار کده نمیتونه. مو ده هیچ عنوان از خلافی مملکتی پاکستان نبوده. هایی را ما بگو که اگر کو پالیسی تشکیل دادن مشنه که اون پالیسی نقصان چی دا مردم بیرسه دا قوم بیرسه 100% او پالیسی را مخالفت چی مونی ایتر نیه که مو برده جور شنی، ایتر نیه که مو غلام جور شنی. نه، اگر کو پالیسی غلط پالیسی برای قوم مرتب مشنه تشکیل داده مشنه مطمئن او پالیسی را 100% مخالفت چی کدنی است. در یک میدانی که مو شکست خورده امروز ما میخواهیم دمزی جمشود توجه تمام را سن طرف از اون میدان سن طرف از اون مورچه دلاو گنم گیر از اون میدان از اون مورچه مو شکست خورده او سنگر موز دیستده، او سنگر اقتصاد است. مو در میدان بیزنس شکست خورده، مو را شکست داده، نفسیاتی طور پر شکست داده. شکست داده که آزرا گران فروشه، این شکست داده که آزرا اتحاد نمیتونه، آزرا شریکداری نمیتونه. این نفسیاتی طور پر تو شکست داده. تو از شکست باید برشونو که تو رو بگه اتحاد نمیتونی. ما امروز تمام در یک زبان بگی زن و مرد و علما و افیسرز و وکیلات تمام موجود است. ما اتحاد میتونی یا نمیتونی؟
ما اتفاق میتونه یا نمیتونه؟ تا که دلی از ما بله یک دیگه ما نسوزنه دل گو کس دیگه نموسوزه. ما اگر دست یک دیگه خود نگیری اگو کس دیگه مادت دستی از ما را نمیگیره. تازم برادر عزیز گفت که افسوس این است تو اقتصاد بسیار ضروری است برای یک قوم. ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے برای یک قوم اقتصاد، لیکن وہ اقتصاد و وسائل باید صحیح معنی هم استعمال شونه. اقتصاد خدر هم یک لیمیتیشن داره دیگه نه. اقتصاد دولت حاصل کدو یک لیمیت خود داره، یک قواعد و ضوابط خود داره. بعضا میخوای شورتکت راه بیزنک تا که دگو منزل برسه. اقتصاد ضروریه، بیزنس ضروریه، پیسه کمایی کدو ضروریه، لیکن با مبنای اصولها ضروریه، نه که هر کار کنو پیسه بیرو. بعضا این سوچ لندختم کار کنو پیسه بیرو. بعد امروز متوغمونی که قیلون خانه ها من امزی از اراتون این نرسریه قیلون خانه ها زده، معتبر آدم ها قیلون خانه زده. اندر ایج بچه مورد اونجا مبتلای قیلون مشنه. چرا؟ بیروزگاریه. بگی چرا قیلون خانه زده؟ مگه بیروزگاریه چه کار کنم دیگه کار نیسته. تو که یک غیرتمند گوشنه میشنه برای ازی که چند قران پیسه حاصل کنه قوم خورا نقصان نمیده که جوانای قوم بازی نمونه، که مستقبل قوم خو بازی نمونه. این تقاضای غیرت است. یک غیرتمند هیچ وقت استحصال قوم خورا نمونه، لیکن متاسفانه استحصال قوم شده. زمینایی که د 200 روپیه بود، د 100 روپیه بود زمینه را د 5000 د 6000 کی سودا کده؟ کی بل یک دیگه سودا کده؟ مو بل یک دیگه سودا کده دیگه نه. د 200 خرده د 6000 8000 سودا کده. امروز مومن گردی 1058 را که یک بهترین اگو فوتبال گراوند نداره، زمین برای اسکول نداره، اگو اسپورتس کلب نداره. وجه چی است؟ که اونایی که سوچی بودد که مده این ششتنی نیسته اونا باگدور قوم دگیرشی بود. اونا چرک این ششتنی نبود از این خاطر هر کلواری که از قوم تنیست کرد و انجام داد و تمام از مو تماشایی اونجی جور شدی و باعث شد که ما دوچار مشکلات دوچار مسائل شدی. از قوم به حیثیت قوم مو برای تمام برادر اقوام همسایه های از موگسته و برای تمام از اونا انصاف میخواهی. ما برای ازی خطه برای ازی سرزمین مو میخواهی ازی سرزمین صلح و آشتی باشه، امن و امان باشه. مو خیرخواهی تمام برادر اقوام هسته. مو برادری میخواهی لیکن در عنوان برابری میخواهی. برادری باید کنی لیکن اونانی برابری باید باشه، نه که اگر موقع تشکیل بدی اگر غلام تشکیل بدی. و این ضروری است که ما بزرگای از ما رشتفیدای از ما باید بلیزی سوچ کنه، بلیزی فکر کنه و این تی کنه که فایده از ما نقصانی از ما کدامزی خطه کدامزی خاک وابسته است. اگر اینی خطه پرامن بود ما پرامن ممنی، اگر اینی خطه ترقی یافته بود یعنی ملک ترقی یافته بود ما ترقی یافته قرار میگیری. لیکن اگر این خطه منش امن امان نبود باز او زمان امن و امان برای از ما هم نصیب نموشنه. این ضروری است که منیز خطه امن و امان باشه. به حیثیت آزر قوم، به حیثیت شیعه امیر المومنین بنوان ازی که ما صدر مجمع علماء مستو ما اعلان منم که آزر قوم هیچ وقت مقدسات یکو فرقه دیگر را توهین چی حرام قرار میده. قوم هیچ وقت مقدسات یکو فرقه را توهین چی نمونه و او را حرام قرار میده. مک تمام فرقه ها اونا را برادر اسلامی قرار میدی. این زمان منیز شعر
اموتر بچه های از ما از تعلیم محروم است، از بنیادی سهولیات محروم است. اموتر دیگه اقوام هم اولادایش از تعلیم و از بنیادی حقوق محروم است. ما برای تمام بنیادی حقوق طلب منی، مصر برای مردم از خود کنه، برای دیگه برادرای بلوچ و پشتونی کی داره، حتی که ما همسایه ما است، رشته های زیاد هم داره، برادرای قنداری ما است، برادرای توری و پارچناری و گلگیر و بلتستانی ما منیمزی علاقه از ما منیم سوسایتی از ما زندگی مونه، ما اونارم برار قرار میدی. وجهش یہ سب منی سوسایتی از ما کی زندگی مونه. بزی سوسایتی اگر سندرف بیراروی بورا، یہی سوسایتی اگر نقصان گنا بز اونا هم شریک امزو نقصان است. ازی خاطر مقصدی قومی مرکزی است، واضح و صاف و شفاف برایش بگم وقتشم نگرم چرکی یک ازی بعد یک پروگرامی دیگه است، بالخصوص پدر بزرگوار شهید سپتین حیدر موجود است. برای قدردانی از اینا هم دوستا یک شیلد وغیره بندوبست کرده، ورم ددنی است، یخم شده رही است. ما یہ مگم که قومی مرکز هدف و منشور شی است. تو بعضی ها تشبیه میده، مگر خدا خبر چی ازایی میده. هیچ چیز نمیخوایی، هیچ چیز طلب نداری، فقط یہ میخوایی که این قوم کم سے کم مثل زغاخانی یک باوقار قوم خجور شونه، یک عزتدار قوم خجور شونه، جوانایشی اولادایشی بنیادی سهولت خودشته باشه. صرف امیر میخوایی، صرف برای امجی جدوجہد منی، صرف برای امجی تلاش منی. ایرم نموگم که اگو کسی اعتراض نکنه، بالکل اعتراض اجازت است. هر کس اعتراض منه مو بالکل از اونا ناراض نموشنی. چرا؟ امو قدر ما خود خورا برای سرنوشت از قوم حساس قرار میدیم که ما حساس هستم برای سرنوشت قوم، دیگرها هم حساس هستند. این نیه که دیگرها بی عاطفه باشه، دیگرها برای سرنوشت از قوم اونا احساس نداشته باشه، اونا هم احساس داره. بالکل اعتراض کنه، بالکل هر قدمی مبالمونی اونا اعتراض کنه، اعتراض را حق شمیدی و این حق اعتراض را زگو کس مو گرفتنی نیست. اعتراض ضرور شونه لیکن الزامات زده نشونه. اینمی سیمنا قومی جمشود بود. دزی قومی جمشود از هر طبقه معاشره از پیشم مردم شرکت کرده بود، امروزم شرکت کرده بود. ما اگو کس را توهین چی نکدی، ما اگو کس را تحقیر چی نکدی، ما ایرا شعار خجور کده اپنوں کو چھیڑنا نہیں، مقصد کو چھوڑنا نہیں. اسپورت خورا تار نگیری، تارگیٹ از ما اگو کس دیگه نی است. ها لیکن مقصدی که داره او مقصد ما یه لگار نی است. ما این قوم را انشاءالله با وقار قوم جور کردنی است. این قوم را ما با وقار قوم جور منی. باز از طروی ازی استیج ما یک اعلانی دیگه کنم که ما هیچ طبقه را اجازت نمیدی، هیچ شخص را اجازت نمیدی که در آرد مهاجرین منیزی معاشره و حرج و مرج پیدا کنه، استثال یکو رکنه، بل یکو ظلم کنه، کده کو کس نا انصافی کنه. افسوس است. تو مهاجر بودن کدام عیب نیه، رسول خدا مهاجر بوده، مهاجر بوده عیب نیه. لیکن و افراد هایی که کدام ناگر ظلم منه بالکل سیسا پیلائی دیوار کوئی بریشو جرمشنو، بالکل تمام مایستا مشنی کہ اگر حق ندرا کہ اگو کسا تو کمزوری شرا استفاده کنو و بیچاره و کمزوره گفتم یہ بسیار معاملات درو انجی درو جور شده رایی استا، گرویش واپس نمیده و او را گرفتم او را تتانه بند مونه. ما انتظامیارم تنبیه منو که اگر اگو این کیس آمد که اگو مالک مکان اگو کرایدار خورا دزی عنوان گرویش پس نمیده، پیسیش واپس نمیده که ما تو را بارڈر پاس کراو منم، بس دیگه علاقه تانه یہ خیال نہیں کہ بس مو خلاف ازو ایکشن 100% میگیری و یہ اجازت نہیں ہے کہ تو انڈر ایج بچہ را بال کو، یہ اجازت نہیں ہے کہ تو کو زن را بال کو، یہ اجازت نہیں ہے.
گفت می तरफ हरज मरज माए बुजुर्गा एक आदम शनाख्तकार से बुलागा भाई कैंसल होनी है देगा तो की चर बल मुने एक्सपायर तू चर बल मुने औलादाई रेजा ये कदरी मर्दूम रा बेबस ख्याल कदा कि ज़नहाई अज़मो नामूस अज़मो बिफारमहाई औलादाई गिरता दा थाना डीसी डबल मुना शौ से बजे शौ ज़नहाई अज़मो नामूस अज़मो दा थाना मोरा बिफारमार पेश मना कि औलाद बिफारम दरा मगर जाओ डीसी ये कौम न मुर्दा देखिए ये चीज रहा हरगिज इजाजत से न मिली कि अंडर एज गो बच्चा रहा ये तो गो उन्वान बले गो खाना करे ना चापा मात अलमा ताजा बयान कदम की ना एक हरज मर जरूर जोर मुना आज हाजिर किया गो कस गप न मिजना मुराली मर्दों मरो डाउन कदा भाई महाजरीन गुफ्तम आइब नहीं अस्ता कमजोरी नहीं अस्ता लेकिन ये नबाइद को कमजोरी करार बिदा बाज अमीर मा द खिदमत तमाम शुमुगुम दमजी रोज़ाई सख्त रोज़ाई दिशवार बायद के दिगे साथ बिदे बायद की दिस एक दिगे खबी गिरे मो बिस्यार काबिल ऑफिसर आदरे अल्हम्दुलिल्लाह मा बने जुना फखर मुनुम इधर हर मुश्किल वक्त मोशर आवाज दे अस्तवान खुजियात वो हमकारी का दिस कौम गदा वो दिस्ती मजलूम खुरा गिरफ्ता वो दिस्ती बेचारे खु गिरफ्ता अमुतर तमाम मोबाइल दिस्ती एक दिगे खुबी गिरे वो कसर इजाजत नदी कि इस्तेसाल इजी मर्दुम रखना इस्तेसाल इजी कौम रखना वज मजबूरी अगो कस सु इस्तिफादा करना। वस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पाकिस्तान पाकिस्तान हजारा कौम